درود و سلام بیننده های عزیز. امروز حلوا میپزیم اما بدون استفاده از شکر معمولی. این بار از گور استفاده میکنیم و پوست ملتم اضافه میکنیم. حتی اگر طرفدار حلوا هم نیستید این را دوست خواهید داشت. پس بیایید شروع کنیم. اول به گور نیاز داریم. 200 گرم گور می باشد که با آن 3 گیلاس آب اضافه میکنیم و میگذاریم بالای مدقل آب شود. و به هم میزنیم تا کاملا گور آب شود. در این شکل حالا کاملا حل شده و می توانیم آن را برای استفاده بعدی کنار بگذاریم. حالا یک قاشق غذاخوری مسکه که تقریبا 30 گرم می شود و 100 میلی لیتر روغن مایع را کم داغ می کنیم. بعد از اون 2 گیلاس آرد ساده سفید که تقریبا 200 گرم می شود بالای روغن داغ می ریزیم. آرد را تقریبا 20 دقیقه بریان می کنیم تا رنگش به این شکل طلایی شود. این کار کمی وقت و صبر نیاز دارد. باید این کار را روی حرارت متوسط انجام بدهیم و به طور مداوم به هم می زنیم. اگر این کار را نکنیم آرد می سوزد. همچنین اگر حرارت را زیاد کنیم آرد می سوزد. پس حرارت را در حد متوسط نگه می داریم. حالا که در این حالت رسید شربت گور را که قبلا آماده کرده ایم اضافه می کنیم. وقت شربت را اضافه کردیم کمی گلوله می شود. نگران نشوید. وقت 2-3 دقیقه کمی به هم بزنیم دوباره خوب ترکیب می شود و شما می توانید آهسته آهسته شربت را اضافه کنید. همچنان یک قاشق غذاخوری پوست مالته هم اضافه میکنیم که این حلوا را خیلی خوش‌طعم و خوشمزه میسازد.
حالا یک قاشق چایخوری پودر ایل اضافه میکنیم و بعد از آن یک قاشق غذاخوری گلاب نیز اضافه میکنیم به خاطر طعمش. حلوا خوراک کهن و نماد از سنت دیرین در جشن‌ها و یادبودها جایگاه ویژه‌ای دارد و ترکیب ساده از آرد، روغن و شکر و آب همراه با عطر ایل و گلاب طعم بی‌نظیر خلق می‌کند. هر لقمه از حلوا حکایتی از تاریخ و فرهنگ را در خود دارد که لحظه‌ها را شیرین‌تر می‌سازد. حالا جا دارد که چند تا کامنت از دوستان مهربانم بخوانند و همچنین از عمه شما عزیزان دوست داشتنی که ویدیوی قبلی را تماشا کردید بسیار بسیار تشکر میکنم. از تک تک شما سپاسگزارم. هر بازدید، کامنت، لایک، اشتراک و هر نظری که دادید برایم ارزشمند است. تشکر فراوان از شما. خوشحالم که لما جون را دوست دارید. امیدوارم این دستور پخت را به خوبی برای خانواده عزیزتان آماده کنید و از طعمش لذت ببرید. از دعای خیرتان یک دنیا تشکر. شما هم با فامیلتان همیشه خوش و سعادتمند باشید. تشکر از شما. خوشحالم که از دستور پخت لذت بردید. نوش جانتان همیشه موفق و شاد باشید. بسیار تشکر. موفق و سلامت باشید. تشکر و سپاس از لطف و محبت شما. خیلی خوشحالم که ویدیوها برای شما مفید است. دعای خیر شما باعث دلگرمی من هست. خداوند شما را همیشه موفق و شاد داشته باشد. برایتان آرزو میکنم حال دلتان خوب، وجودتان سلامت، زندگیتان غرق در خوشبختی، روزتان پر از انرژی مثبت، امروزتان به خیر و نیکی. تا برنامه بعدی. تشکر فراوان از همه شما عزیزانی که همراه من بودید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از این که امتحان کردید خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه تان را با ما در میان بگذارید. همان طوری که همیشه مواد لازم را به صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کرده می توانید. خدا حافظ و تا ویدیوی بعدی.